افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. بیبی جان جانی بیبیش، با من یک افسانه خوب بگوید. افسانه خوب؟ گوش کن، بیا من با تو از همون کتابی دوست داشتد افسانه خونم. چی گفتی؟ از کتابی افسانه های خلق تاجیک؟ بله جانی شیرین. پس با من افسانه روباه و پلنگ رو بخونید. مایلش حاضر میابیم. انا خودش روباه و پلنگ. بله خودترکانی عزیز، حالا شما افسانه روباه و پلنگ را میشنوید. گوش کن، بیا این طور کنیم. من سخنهای روباه رو میخونم، تو از پلنگ رو. چی گفتی؟ مایلش بیبی جان. اینک سر میکنم. بود نبود، روباهی بود. روباهی عیار و مکار بود. یک روز در جستجوی صید میرفت که از پیشش کی میبراید؟ پلنگ. درست، از پیشش پلنگ برآمد. روباهی بیچاره دیر لرزیده راه گریز رو پیش گرفت. گریخته میرفت که جری چقوری از پیشش برآمد. قریب بود که از ترس دلکف شود. علاج گذشتن نبود. چی کار کردنش رو ندانسته با بالای یک سنگ کلان برآمد و با گریه در آمد. یاری دهید، یاری دهید. پلنگ با نزد سنگ رسیده پرسید. کنی خون چی پرسید؟ ای روباه، برای چی گریه میکنی؟ اوه، من شما رو دیدم و پدرتان به خاطرم آمد. رحمتی جایشون جنت شود. همین قدر دلیر و چابک و چالاک بودند که از جریها چشم پوشیده می جهیدند، از کوههای بلند می پریدند، از دریاهای چقور می گذشتند. صد افسوس که سالهای اخیر تماشای کارنمایی های این خیل بهادران به من میسر نمی شود. گریه من برای آن همین است. پلنگ این گپ‌ها رو شنیده با غرور سر برداشت و در پیش روباه از پدر هیچ کمی نداشتن خود رو نمایش دادنی شده عقیب رفته تازان پیش آمد و جهید و رفته به قعر جری زده تیکه شد. روباه به تگ جری نگاه کرده پیسخند زده گفت من میدانستم که شما دیگر و پدرتان دیگر. هر فرزند مثل پدر نمی شود. اوه روباهی هیلگره. عزیز جان، کوشش کن که به دام دیگران نافتی. برای همین باید با عقل شوی. کوشش کن که زیادتر کتاب بخونی. بله بیبی جان، بله. بچه های عزیز، شما افسانه روباه و پلنگ رو شنیدید. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خوابتان شیرین